خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز ما و شما از ادامه درسای قبلی که داشتیم تا انهریتنس خوانده بودیم. امروز اینترفیس میخوانیم. سیست ما اولا کمی درباره اینترفیس و شما معلومات میدم که اینترفیس چی است. سعی کنید ما به شکل ساده براتون میگم با یک کلمه. اینترفیس گفته میتونیم خودش یک الگوست. است فرضاً شما هر کاری که میخواین انجام بدین، قبل از انجام دادن یک کار اگر یک الگو یک نمونه داشته باشین، اما کار را به شکل بهترش میتونین انجام بدین. است اگر شما یک الگو یا یک نمونه نداشته باشین، کار پیش شما گنگ میباشه. با وجودی که کار بلد هستین اما نمیفهمید که من کار از کجا شروع کنم و کار از من چی خواسته. است معمولا اگر شما در یک تیم کار کنین، مثال یک شرکت باشه، شما یک پروژه گرفته باشه، شما نه صاحب شرکت یا رئیس شرکت پروژه گرفته باشه، است پروژه رو به شما میته، شما به شکل تیمی کار میکنین دیگه، چون پروژه کلان در یک نفر در یک سال یک نیم سال هم خلاص نمیشه. و او خاطر نیاز هست که چندین نفر بالای پروژه کار کنن. از این خاطر وقتی در تیم کار کردین، شما نیاز دارین یک نفر در رأس قرار بگیره. است یک چیزی اگر شما به نام پروتوتایپ در انگلیسی که بازم عموم معنیش نمونه و الگو میشه، شاید شنیده باشین. نه پروتوتایپ نمونه چی است؟ مثال یک شخص بدونی که کارهای عملی یک پروژه انجام میده، چیکار میکنه؟ به شکل پنسل، چی با پنسل یا با ورق چی میکنه؟ او رو به شکل چارت میکشه، نمبر میده، میگه در نمبر اول اینی کار صورت میگیره، نمبر دو اینی کار صورت میگیره، نمبر سه اینی کار صورت میگیره. اما رو به شکل یک اشکال نشان میده. است وقت پس شما میفهمید که چون برنامه‌نویسی بلد هستین، میگین که والا این در شکل اول این قسم 4 چوکات داره، یعنی 5 دانه تکست فیلد داره، 2 دانه بتن داره، یکی بتن ذخیره میکنه، دیگهش کنسل میکنه، در صفحه دیگه رفت میگین اپدیت میکنه. این قسم یک نمونه پیش خود داشته باشین. وقت شما برنامه‌نویسی بلد هستین، با مرور چی میکنین میرین. اینترفیس هم به شما قسم یک کمک میکنه، اما باید قوانین اینترفیس شما در نظر بگیرید. است حالا قانونش به شکل عملی به شما میگم. خب اولی که شما اینترفیس میتونید داخل فایلای کلاسای جاوایتان قرار داره. فرضاً این کلاس فادر داخل فایل فادر در جاوا است. شما میتونید یک اینترفیس در داخل از بسازین، یا به شکل مستقل میتونید خود اینترفیس در یک فایل جداگانه کریت کنید با پسوند دات جاوا. اما ما فعلا همینجا یک اینترفیس کریت میکنم. همین شکل که شما وقتی کلاس میساختین، فرضاً کلاس ساختین به نام فادر، شما نیاز داشتین قبل از نام کلاس از کلمه کلیدی کلاس کار بگیرین تا کلاستان بشناسه که یک کلاس است. نیست یک یوزر دیفاین است، یعنی دلخواست هر چی میمونه، اما کلمه کلاس کلیدی است، یعنی شما این رو باید به این شکل نوشته کنید. در اینترفیس هم شما به جای کلاس فقط چی نوشته میکنین؟ اینترفیس نوشته میکنین. است بعد از به اینترفیس تان یک نام میدید. فرضاً من نامش میمونم مای پلیر. است بعد از اون مثل کلاس ساختارش هست. یک کلاس هم از خود یک بلاک باز داره که اسکوپش شروع میکنه و یک بلاک بسته داره که اسکوپش بسته میکنه. یعنی به این معنی اینمی اینترفیس از اینمی بلاکی که در اینجا میبینین از اینجا شروع میشه به اینجا ختم میشه. هر چقدر کدی که بین اینمی بلاک قرار میگیره اون مربوط به اینترفیس چی میشه؟ مای پلیر. من اینتر میزنم، ولی کدی که در اینجا نوشته میشه مربوط به اینمی اینترفیس مای پلیر میشه. است مای پلیر هم به مثل که اینجا فادر دلخواه بود، مای پلیر هم به این قسمت دلخواسته. نامش شما خودتان میتونین دیفاین کنید هر نامی که خواستین. خب اینترفیس خب باید شما وقت اینترفیس میسازین داشته باشین. سعی کنین اینالی وقت پلیر میگن. نه فرضاً اگر اینجا پلیر کلی میفهمم پلیر چی نیاز داره. مثال پروژکت باشه اکثریت نمیفهمه چی نیاز داره، اما یک نفری که اکثر تجربه کاریش زیادتر باشه او پروژکت میفهمه که در لایف سایکل پروژکت که وقتی یک پروژکت شروع میشه در اول، در بین، در انتها چی کار صورت میگیره یا چی کار با کدام محور پیش برسه. است یک نفری تجربهش زیادتر باشه میفهمه. اما
کسایی که تازه کار هستن یا تازه با پروژه شروع میکنن اونا نمیفهمن. یعنی باز این قسم جو اینترفیس خیلی کمک میکنه. فرضاً اینجا یک دونه میخوایم پلیر بسازیم. پلیر شما میفهمین که یا ویدیو پلی میکنه یا ساوند پلی میکنه، نه؟ خب فوراً یک شخصی که قبلا کار کرده باشه میفهمه که یک پلیر چی داره، میگه پلیر میتونه استاپ شه، میتونه استارت شه. وقتی استارت میشه آهنگ چی میکنه شروع میکنه، یا فیلم باشه چی میشه شروع میشه. دیگه میتونه در بین یک شخصی آمد میتونه پلیر با پوز دوباره سیست با حالت وقفه یا دوباره ریزیوم میسازه از حالت پوز به حالت استاپ، یا مکمل استاپش بسازه پلیر چی کنه بسته کنه. اینی حالت های چی است؟ پلیر است. سیست در این اینترفیس دو قانون است اینجا. سیست در صورتی که شما وریبل میسازین، وریبل ها همیشه در اینترفیس در جاوا فاینل هست. فاینل به این معنا که یک بار یک وریبل شما مقدار دادین دیگه مقدارش رو چنج کرده نمیتونید. سیست و قانون دومیشی هست که در متدایشان بلاک نداره. گفتم که یک نمونه است دیگه، نه؟ فرضاً یک شخص نمونه میسازه، در اول هم گفتیم مثال چارت میسازه، نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 4 تا رو میسازه، میگه اینجا دو تکست فیلد قرار میگیره، اینجا دو دانه بتن، در صفحه دوم رفت این قدر تکست فیلد، این قدر بتن، این قدر تکست سریال. اما به این کار نداره که این تکست فیلد چه قسم کار میکنه یا بتن کلیک میشه چه قسم کار میکنه، به این کار نداره. فقط پروتوتایپ ساخته، نمونه سازی کرده، بس خلاص. یا مثال یک مهندس نقشه کش فقط نقشه خود میکشه. بیاین وقتی که نقشه را کشید دیزاین یک ساختمان کرد، دیگه به او کار نداره که ساختمان چقدر از این مواد گرد میشه، چقدر خشت مصرف میکنه، چقدر آیین کار داره، به این کار نداره. یعنی او فقط نقشه خود داده و بس خلاص. این اینترفیس هم قسم یک چیز است. این حالی من دونه متد میسازم، میگم که مای پلیر باید یک متد استارت داشته باشه، چون با استفاده از استارت یک پلیر شروع میشه. پس من میتونم یک متد بسازم پابلیک وید استارت. اینجا شما در کلاس وقتی که متد میساختین این قسم یک بلاک استارت و بلاک ختمش میداشتین، نه؟ در متد ها. اما در اینترفیس این قسم یک چیز نداره دیگه، به خاطری که اگر بلاک باز بسته باشه به این معناست که در اینجا کد نوشته میشه. یعنی وقتی که متد استارت شروع شد چیزی که در اینجا نوشته شده او اجرا میشه. اما اینترفیس به او کار نداره. اینترفیس فقط میگه که شما یک متد استارت دارین، من با ایمپلمنتش کار ندارم که شما چه قسم استارت میکنید. خیلی خاطر این قسمت اینترفیس فقط با یک سمیکولون متدش چی میشه ختم میشه. میبینید که حالی ایرور نداره. دیگه چی گفتم میتونیم بگوین که یک اینترفیس میتونه یک متد پوز داشته باشه، سیست که به حالت وقفه میبره. دیگه میتونین بگوین که یک اینترفیس میتونه یک متد ریزیوم داشته باشه که دوباره شروع کنه ویدیو را، سیست. اینا فقط نمونه است. میبینین بلاک نداره، پس وقتی متد کال میشه تا زمانی که ایمپلمنت نشه چیز اجرا نمیشه، فقط یک نمونه سازی شده است. پس خلاص. دیگه یک پلیر چی میتونه داشته باشه؟ یک پلیر میتونه داشته باشه استاپ، تا پلیر استاپ شه. اینا فکر کنین این چی است؟ نقشه ماست دیگه. ما چیکار کردیم؟ نقشه خود کشیدیم. دیگه به این کار نداریم که چه قسم ایمپلمنت بشه. اینا خب میفهمین یک نفر نقشه بکشه چندین نفر از نقشه استفاده کنه میتونه، نه؟ میتونه یا نه؟ مثلا یک نقشه وقتی ساخته شد یک نفر میتونه با اون نقشه یک ساختمان در مزار بسازه، یکی میتونه در کابل بسازه. از این خاطر پلیر که یک بار ساخته اینترفیس یک بار ساخته شد در چندین جای میتونه استفاده شد. من فعلا میخوایم در کلاس فادر ایره ایمپلمنت بسازم، سیست. البته نام فادر رو حالی چنج میکنم به خاطر که یک ذره مطابقت با پلیر داشته باشه، گرچه مشکل نداره که فادر هم کار بگیره، اما به خاطر که یک ذره
یک گپی که ما شما فعلا چنج کردن نمیتونیم. به خاطر چی چنج کردن نمیتونیم؟ چون نام های کلاس شما نام فایل تان هم هست است. از خاطر بین که یک دانه فایل دیگه بسازیم. این یک جاوا پروژکت مثال اینترفیس دیمو. کدام باش ساختم؟ کدام فایل منظورت؟ خب این دینمی دایرکتری مثال دینمی ورک اسپیس تا کجاست؟ اینجاست. یعنی درایو سی جاوا توتوریال قبلا این ورک اسپیس انتخاب کرده بودیم. شما که کلیپس کار بگیرین اون وقتی که تازه میخواین باز کنین باز شما میخوای که ورک اسپیس در کجا انتخاب میکنین. سعی کنین اینجا پروژکت های کریت کنیم اینجا لیست شده. فعلا کدام کریت کنیم؟ اینترفیس دیمو را. این داخل از اینکه میرین اینجا پروژکت قرار داره است. این چیزایش شما کار ندارین. اینا رو کار ندارین. این مربوط به اکلیپس میشه. شما فقط داخل این سورس کار میکنید. اینا لگه ما یک دانه اینترفیس بسازم فرضاً یک دانه کلاس میسازم به نام مای اپ. اینی در دیفالت پکیج قرار گرفته. اینا در اینجا مای اپ چی شده؟ کریت شده است. ولی میمونی اینترفیسی که در اینجا به نام پلیر ساخته بودیم ما از اینجا کات میکنم است. در کلاس مای اپ اینا رو کلوز میکنم که شما گیج نشوید. اینا کلوز ساختم. اینا در اینجا چی میکنم؟ پیستش میسازم. اینا یعنی پلیر ما میخوایم در کلاس مای اپ استفاده کنم است. فرضاً شما وقتی که میخواین یک اینترفیس کار بگیرین از کلمه کلیدی ایمپلمنت کار میگیرین. بله در صورت شما یک اینترفیس کار میگیرین از بعد از کلاس نیم ایمپلمنتس نوشته میکنین بعد از اون نام اینترفیس تان میمونین. ایمپلمنتس بعد از مای پلیر است. یعنی ایمپلمنتس ماندیم بعد از اون مای پلیر که در اینجا نوشته کنیم. حالی سعی کنین شما وقتی که یک اینترفیس میخواین در یک کلاس ایمپلمنت بسازین گپ نمیزنین. وقتی که اینترفیس میخواین در یک کلاس ایمپلمنت بسازین مجبور هستین تمام متدای ابسترکت اونمو اینترفیس در داخل کلاس تان ایمپلمنت کنین. متدای ابسترکت کدام متد هست؟ اینی متدای مکمل با یک سمیکولون ختم میشه. این ابسترکت متد میگه است. چند دانه متد داریم؟ 4 دانه. پس مجبور هستیم که وقتی که اینمی اینترفیس در این کلاس مای اپ خود ایمپلمنت کنیم باید اینی متدایش هم چی کنیم؟ ایمپلمنت کنیم. پس چه قسم ایمپلمنت میکنیم؟ اینالی در کلاس شما میفهمین که متد وقتی نوشته میشه با بدنه خود نوشته میشه یا همون با بلاک استارت و استاپش. پابلیک وید استارت است نه متد اولی. بعد از او پرانتز در اینجا که شما ایمپلمنت میکنین دیگه سمیکولون نمیمونه. بلاک بازو بسته. اینا به خاطر که اکثر وقت زیاد گرفته نشه ما دیگه رایش چی میکنم؟ کاپی میگیرم. کنترل سی. اینجا آورده پیستش میسازم. اما دیگه به شما در داخل کلاس قسم یک متد اجازه نداریم تا اینکه خود کلاس تان ابسترکت نباشه. چون این متد داره؟ این یک دانش به شکل دستی نوشته کنید. سیست؟ اینالی اینی سمیکولون شما از اینجا پاک میکنید. اینی بلاک استارت شروع میکنید. سلام. خب به این شکل تمامشانه شما به جای سمیکولون چی میکنید؟ بلاک استارت و استاپ میمانید. هنوز میبینیم که ایرور داره به خاطر که یک دانش هنوز ماند.
ولی میبینیم که ایرور چی شد؟ رفع شد. اینالی وقتی که شما یک اینترفیس امپلیمنت کردین در کلاسیک امپلیمنت میسازین، در اونجا کارش مشخص میکنین که متد استارت چیکار انجام بده، متد پاوز چیکار انجام بده و متد ریزیوم و استاپ چیکار انجام بده. خب فعلا ما شما پلیر نمیسازیم، میخوایم اینترفیس به شما بگویم دیگه. سیست ارزنده کلاس در متد استارت فقط باشه استارت متد. اینال من میره کپی میگیرم در اینجا پستش میسازم و ریسیوم. بله خب ما شما فعلا نمونه ساختیم. خب فعلا پلیر نمیسازیم، میخوایم اینترفیس به شما بگویم که چه قسم کار میشه و اینترفیس چی است و چرا از اینترفیس استفاده میکنیم. بله پلیر شما میسازین نکست داره، پریویس داره، اما ما شما فقط فعلا میخوایم کار کنیم که چه قسم کار میشه. بینشه شما وقتی یک پلیر واقعی میسازین دیگه یک قسم یک استیتمنت نوشته نمیکنین دیگه، شما در اونجا کدای نوشته میکنین مربوط به پلیر میشه. خب اینالی اینترفیس که ایمپلمنت کردین در داخل کلاستان، شما میتونین از اینترفیستان چی کنین؟ استفاده کنین. به خاطر استفاده کردن یک متد مین میسازیم تا ای که برنامه خود از متد مین اجرا کنیم. سیست public static main. خب متدایی که از اینترفیس ایمپلمنت ساختیم کلشان که از نان استاتیک متد است، اما متد من استاتیک است. شما قبلا خوانده بودین که نان استاتیک متد داره بدون آبجکت در استاتیک متد کال کردن نمیتونه. فرضاً من متد استارت در اینجا کپ نمیزنی به شکل کال کردن نمیتونه، مثلا استارت نمیشناسه به خاطر که این نان استاتیک است اما متد من استاتیک است. از این خاطر چیکار میکنیم؟ آبجکت کلاس مای اپ میسازیم. اپ مساوی نیو مای اپ. اینال با استفاده از اپ شما میتونید تمام متد را کال کنید. سعی کنید اینی استارت. سیست چرا قسم شده خاصش اپ داد یه چی بود؟ دیگه و دیگه استاپ بود نه؟ اینی شکل استفاده اینترفیس. ما شما برنامه خود رن کردیم، این برنامه رن نشده. کدام برنامه رن شده؟ اینی رن شده. سیست کلاس فادر کی رن شده. خب رایت کلیک میکنیم، رن میکنیم. در رن کانفیگریشن یعنی جا ما اپ انتخاب کنیم. گپ نمیزنیم.
خب بعضی وقت بین قسم مشکل شما برمیخورن صحیح است؟ این مشکل کد نیست، مشکل خود اکلیپس است. مشکل پروگرام است به خاطر که ما و شما به خاطر که شما بفهمین که دقیق است یا نه، من به جایی که با اکلیپس رن کنم رایت کلیک میکنم با کامند پرامپت رن میکنم صحیح است؟ به اینجا خب شما به خاطر که برنامه جاوا رن کنین اول کامپایل میکنین نه؟ جاوا سی اول یک جاوا سی بی نوشته میکنیم که ورژن این سپورت میکنه یا نه. خب جاوا سی ورژن صحیح است. این جاوا سی نام کلاس چی بود؟ my app.java. میبینیم که مشکل نیست به خاطر رن کردنش جاوا my app. خب میگه main method not found in class my app. main method نشناخته صحیح است؟ به مخاطر برنامه اجرا نشده. اکلیپس هم شاید دلیلش همون بوده باشه. میبینیم که چرا main method به این کلاس نمیشناسه. public static void main. سعی کنین main ما شما اشتباه نشته کنیم صحیح است؟ AIN است. این دفعه شاید در خود اکلیپس هم اجرا شد. صحیح شد اجرا میشه صحیح است. حالا اگر در اینجا هم رن کنیم رن میشه. نه کپی کار نداره رن میکنه. میبینید که اینجا چی میکنه؟ نتیجهش نشان میده. خب یک چیز دیگر هم براتون میگم از اینترفیس. متد اینترفیس همیشه ابسترکت است. ابسترکت متدای رو میگه که با یک سمیکولون چه میشه ختم میشه و به شکل دیفالت خودش ابسترکت است. اگر شما ابسترکت نوشته کنین هم هیچ فرق نمیکنه. میبینین که ابسترکت نوشته میکنین کدام ایرور نداره. به این شکل یعنی خودش به شکل اتومات ابسترکت است. دیگه شما وریبل اگر میسازین مثال public string در داخل کلاس این قسم یک وریبل شما ساخته میتونید، اما در اینترفیس ها شما به این شکل اجازه ندارین. گفتیم که شما وریبل هایی که در داخل اینترفیس میسازین باید وریبل هایتان فاینال باشن. فاینال وریبل ها همیشه یک دیفالت ولیو داره که دیگه ولیوش چنج نمیشه. از این خاطر میبینین ای فعلا ایرور داره. پس از دلیلش است که باید این یک مقدار بده. در داخل کلاس قسم یک مشکل موجود نبود، اما در اینجا موجود هست. فرضاً my player صحیح است؟ معنی شد و وریبلان به شکل اتومات فاینال است. شما اگر فاینال هم بونین در این قسمت یا نمونین فرق نمیکنه. صحیح است؟ فاینال پابلیک هم میشه و یا یک پابلیک فاینال هم بونین فرق نمیکنه. میشه. خب نه یعنی ایره کال میکنیم این بار رن میکنیم یه هم چی میشه؟ رن میشه. مای پلیر فاینال وریبل ها رو شما چنج کرده نمیتونید. app dot a مسایبه نیو ولیو. میبینید که شما را اجازه نمیده که شما ولیوی جدیدی به A اساین کنید به خاطر که خودش فاینال است. صحیح است؟ این بوده از درس امروز.